سلام دوستان، امروز اینجا با یه رسیپی دیگه. امیدوارم همتون اوقات خیلی خوبی رو تو این پاییز زیبا بگذرونید. اول میخوام بهتون درست کردن یه خمیر هزارلای خیلی خوب رو یاد بدم، ولی باید خیلی صبور باشین چون درست کردن خمیر هزارلا یکم وقت میره. آسونه ولی حداقل یه 2 روزی باید صبر کنید. حالا بریم ببینیم چه موادی لازم داریم. برای درست کردن این خمیر اولین چیزی که خیلی مهمه یک کره خوب و با کیفیت و پرچربه که باید داشته باشید. من اینجا براتون این مواد رو هم با پیمانه یاد میدم هم با قاشق، چون بعضیا مثلا ممکنه توی خورشون پیمانه نداشته باشن و بخوان این اندازه‌گیری‌ها رو با قاشق انجام بدن. چیزی که احتیاج داریم این یک پیمانه به اضافه 2/3 پیمانه آرده که اگر بخوام بهتون با قاشق نشون بدم یه قاشق اینجوری سرپر باشه 12 تا قاشق اینطوری ما آرد احتیاج داریم. 2 تا قاشق غذاخوری شکر احتیاج داریم. 1/4 قاشق چایخوری نمک. 1 قاشق پر چایخوری خمیر مایه. ما اینجا 1/4 پیمانه شیر ولرم و 1/4 پیمانه آب ولرم داریم. اگر بخوام با قاشق بهتون بگم 7 تا قاشق شیر و 7 تا قاشق آب میشه. 150 گرم کره احتیاج داریم. حتما از کره چیز استفاده کنید، حیوانی هست یا همون کره که یا از شیر میگیرن هست. از کره مارگرین استفاده نکنید. از این 150 گرم 100 گرمش رو به این صورت توی دمای محیط قرار میدیم و 50 گرمش رو توی مایکروویو میتونید یکم ذوبش کنید که توی خمیر استفاده میکنیم. این تمام موادی هستش که برای درست کردن این خمیر احتیاج داریم. حالا اول میریم که اینا رو با هم دیگه مخلوط کنیم تا بهتون بگم باید چجوری این خمیر هزارلا رو تهیه کنیم. درست کردن این خمیر اولش خیلی آسونه. همه این مواد رو باید با هم مخلوط کنیم و به یه خمیر خیلی نرم و خیلی صاف تبدیل میشه که بعداً باید بهش استراحت بدیم. خب پس برای همین ما اول آردمون رو اضافه میکنیم و ما بقیه مواد خشکم بهش اضافه میکنیم و همه رو با هم دیگه هم میزنیم که به صورت یه خمیر کاملا نرم در بیاد. خمیر مایمون رو اضافه میکنیم. 1/4 قاشق چایخوری نمکی که داشتیم. شکر. اولین مواد خشک رو خوب با هم دیگه مخلوط میکنیم. میتونید اگر که بخواین خمیر مایه رو با آب ولرمی که داریم و یک کم شکر جداگانه بذارین کم استراحت کنه، ولی اگرم نکرد چون این خمیر یه استراحت طولانی احتیاج داره و کاملا خودش به عمل میاد. احتیاج نداریم که اول خمیر مایه‌مون رو به عمل بیاریم. آب ولرمی که داشتیم این 1/4 پیمانه یا 7 قاشق غذاخوری هست. شیر ولرممون اینم دقیقا مثل آب 1/4 پیمانه یا 7 قاشق غذاخوری هست و کره‌ای که آب کردیم. این 50 گرم از اون کره‌ای هستش که بهتون گفتم شما کلا برای این خمیر 150 گرم برای این اندازه ها به کره احتیاج داریم. من خودم همیشه مقداری که درست میکنم 2 یا 3 برابر این مواد هستش. شما این خمیر رو میتونین تهیه کنین و خیلی راحت
توی فریزر نگهداریش کنین و هر وقت که خواستین ازش استفاده کنین چون اصلا خراب نمیشه. خب خیلی از دوستان این خمیر رو به صورت آماده از سوپرمارکت ها تهیه میکنن برای درست کردن خیلی از این شیرینی هایی که باهاش میشه با خمیر هزارلا میشه درست کرد، ولی خب کیفیتی که شما توی خونه این خمیر رو تهیه میکنید خب خیلی بهتر هستش. من امروز با این خمیر میخوام برای شما کراسان و رول دارچینی درست کنم. شیرینی های زیادی میشه با این خمیر درست کرد. یکیش همین کراسان خیلی خوشمزه است که همه دوست داریم. رولای دارچینی خیلی خوشمزه است. شیرینی دانمارکی خیلی خوشمزه یا شیرینی ناپلونی هستش. شیرینی های دانمارکی رو حالا به سبک‌های مختلف درست میکنن، به سبک فرانسوی که توش مارمالات اضافه میکنن و اینکه میگم خیلی خمیر کاربردی هستش و به نظر من بهتره که با مقدار 2 یا 3 برابر این متریال درست کنید و توی یخچالتون تو فریزر نگهداری کنید و ازش استفاده کنید. ببینید این خمیر خیلی خمیر سافتی هست به خاطر کره‌ای که توش داره. باید خوب ورزش بدین که قشنگ یک دست بشه. و اصلا به دست نمیچسبه. من منتقلش میکنم به همین سطح. خب همجور که میبینید این خمیر کاملا سافته، اصلا به دست نمیچسبه، اصلا آرد اضافی بهش نزنید، حتی برای ورز کردن احتیاجی نداره. این خمیر رو میذارین توی یه ظرف. من الان اینو منتقلش میکنم. این خمیر رو الان به این ظرفم، درش رو میبندم. حدوداً یک ساعت باید توی دمای اتاق این استراحت کنه. بعد از 1 ساعت این خمیر رو بذارین توی یه دونه کیسه فریزر و به مدت 2 ساعت بذارینش توی یخچال. این در واقع میشه 2 تا مرحله از استراحت این خمیر. 1 ساعت توی دمای اتاق، 2 ساعت توی یخچال و بعد میریم که استراحت‌های بعدی رو به این خمیر بدیم. خب ما خمیرمون داره استراحت میکنه، حدوداً 1 ساعت بیرون بود. من بعد گذاشتمش توی یخچال، یه 2 ساعت هم بعد توی یخچال استراحت کنه و توی این فاصله ای که اون داره اونور استراحت میکنه، اون 100 گرم کره‌ای که قبلا بهتون گفتم و همینجور به کیوبی نگهش داریم، این به درجه اتاق رسیده. ما اینو باید پهنش کنیم. یه ورق تقریباً مربع طوری، مثلا 20 در 20 یه همچین سایزی با وردنه میتونید اینو بازش کنید. میتونید مثل من اینجوری قشنگ توی یک کیسه فریزر بذارینش، میتونید توی 2 تا ورق روغنی در واقع پهنش کنید، حالا هر جور که راحتین. من توی کیسه فریزر میذارم که خیلی به نظرم بهتره، چربیش نمیچسبه. خیلی راحت اینو با یه وردنه اول روش اینجوری میزنید چند تا ضربه که یکم شل بشه و بتونید قشنگ به صورت یه مربع رولش کنید. خب ما این کره رو قشنگ به این صورت پهن کردیم، ورقی میذاریمش توی یخچال تا بعد 2 ساعت که خمیرمون از توی یخچال در آوردیم و استراحت کرد، لای خمیر بذاریمش و رولش کنیم.
الان این خمیر ما 2 ساعته که توی یخچال استراحت کرد. اگه دقت کنید یکم خمیر حجمش بیشتر شده. کررم که ما به صورت مربع توی یه نایلون پیچیده بودیم و گذاشته بودیم یخچال. حالا این سطح رو من یکم آرد پاشی میکنم. و خمیرمون رو باز میکنیم. خب این خمیر رو باید به صورت یه مربع بزرگ در واقع با وردن بازش کنیم، طوری که این مربع کره‌ای که درست کردیم وسطش قرار بگیره و این خمیر اونقدر بزرگ باشه که اینو کاملا بپوشون و رپش کنیم. خب این کره رو ما وسط این خمیر قرار میدیم و از 4 طرف قشنگ روی این خمیر کره میپیچیم و تاش میزنیم. بیشتر بکشیم که یه حالت مربع بشه. خب قبل از اینکه این خمیر رو دوباره ورز بدین یا بازش کنین، به همین صورت نیم ساعت توی یخچال قرارش میدین تا استراحت کنه و بعد از نیم ساعت میاریم اینجا و بازش میکنیم و تاش میزنیم. الان این سومین مرحله استراحت این خمیر هست. یک بار حدوداً 1 ساعت توی دمای اتاق قرارش دادیم، 2 ساعت توی یخچال که مرحله دوم استراحتش بود. الان نیم ساعت میذاریمش توی یخچال که میشه مرحله سوم استراحت این خمیر. خب خمیرمون رو ما بهش استراحت دادیم. اگر وقت دارین، عجله ندارین، تا 1 ساعت هم میتونه این خمیر استراحت کنه که خب خیلی بهتره. من اینو حدوداً نیم ساعت بهش استراحت دادم. حالا این خمیر رو با وردنه سعی میکنم که یکم بازش کنم. خب به همین اندازه کافیه. این خمیر رو به 2 فرم میتونید شما تا بزنید. یکی از فرما اینه که تا یه قسمتی از اینو حالا از طرف پهن‌ترش میتونید، چون به هر حال از 2 طرف باید این تا بخوره. یکیش اینه که شما از 1/3 خمیرتون یه تا میزنید میارین وسط و ما بقیه خمیر رو اینجوری روش برمیگردونین که اینجوری به این صورت یه خمیر دولایه میشه. یا اینکه هم اینو به این وسط میارین هم اینو وسط خمیر میارین به این صورت و این 2 تا رو هم برمیگردین که خب اینجوری باشه. شما توی اون زمان استراحتشون معمولا که صرفه‌جویی میکنین، معمولا این روش رو شما به این روش میتونین تا 3 بار دیگه اگر تا بزنین و بهش استراحت بدین خمیر هدالاتون آماده باشه. تو اون یکی روش هم البته میشه همین کار کرد، ولی خب اون اگه تا 5 بار یا 4 بار دیگه هم بهش بزنید خب اونجوری بهتر. الان ما اینو همینجوری که دیدیم تا زدیم. حالا این خمیر دوباره میره توی کیسه و برای نیم ساعت دیگه استراحت میکنه. نیم ساعت دیگه که من اینو از توی یخچال درش بیارم دوباره خمیر رو باز میکنم و برعکس این تایی که زدم از این سمت تاش میکنم که حالا من بهتون نشون میدم. خب خمیرمون رو ما بهش استراحت دادیم. اگر وقت دارین، عجله ندارین، تا 1 ساعت هم میتونه این خمیر استراحت کنه که خب خیلی بهتره. من اینو حدوداً
نیم ساعت بهش استراحت دادم. حالا این خمیر رو با بردنه سعی میکنم که یکم بازش کنم. به همین اندازه کافیه. این خمیر رو به دو فرم میتونید شما تا بزنید. یکی از فرم‌ها اینه که تا یه قسمتی از اینو حالا از طرف پهن‌ترش میتونید، چون به هر حال از دو طرف باید این تا بخوره. یکیش اینه که شما از 1/3 خمیرتون یه تا میزنید میارین وسط و مابقی خمیر رو اینجوری روش برمیگردونین که اینجوری به این صورت یه خمیر دولایه میشه. یا اینکه هم اینو به این وسط میارین هم اینو وسط خمیر میارین به این صورت و این دوتا رو هم برمیگردین که خب اینجوری باشه. شما توی اون زمان استراحتشون معمولا که صرفه جویی میکنین، معمولا این روش رو شما به این روش میتونین تا 3 بار دیگه اگر تا بزنین و بهش استراحت بدین خمیر هزالاتون آماده باشه. تو اون یکی روش هم البته میشه همین کار کرد، ولی خب اون اگه تا 5 بار یا 4 بار دیگه هم بهش بزنید خب اونجوری بهتر. الان ما اینو همینجوری که دیدیم تا زدیم. حالا این خمیر دوباره میره توی کیسه و برای نیم ساعت دیگه استراحت میکنه. نیم ساعت دیگه که من اینو از توی یخچال درش بیارم دوباره خمیر رو باز میکنم و برعکس این تایی که زدم از این سمت تاش میکنم که حالا من بهتون نشون میدم. خب این خمیر رو ما نیم ساعت دیگه بهش استراحت دادیم. حالا دوباره بازش میکنیم. خمیری که از یخچال در میاد اول یکم سفته تا یکم بهش ماساژ بدین، ورزش بدین و خودش رو ول کنه که بشه قشنگ رولش کرد. حالا این خمیر رو بازش کردیم و برعکس اون دفعه ما دفعه پیش از این سمت تا زدیم، حالا از این یکی سمت اینو تا میزنیم به این صورت. این خمیر رو دوباره نیم ساعت دیگه بهش توی یخچال استراحت میدیم. 2 بار دیگه این مرحله رو اگر انجام بدین خیلی بهتره، ولی همین الانش هم میتونید این خمیر رو برای فردا ازش استفاده کنین، چون این خمیر باید قشنگ استراحت کنه. من 2 بار دیگه به همین روشی که نشون دادم خدمتتون هر نیم ساعت 1 بار بهش استراحت میدم و دوباره به همین صورت تا میزنم. دفعه دیگه تا برعکس این انجام میشه. وقتی بازش کردم دوباره استراحت میدم و 1 بار دیگه تا میزنم و در نهایت توی یه کیسه پلاستیکی میپیچمش و تا فردا میذارمش توی یخچال که استراحت کنه و اون موقع قابل استفاده است. خب این خمیر ما از دیروز تا حالا استراحت کرده. همین که میبینید حجمش قشنگ پف کرده و بزرگ شده. حالا الان دیگه قابل استفاده است. یادتون باشه این خمیر هزالا رو کلا باید سرد استفاده کنید، یعنی استراحتش توی یخچاله، مخصوصا اگر بخوایم باهاش شیرینی ناپلونی درست کنین که قشنگ باید خیلی سرد باشه. من حالا این خمیر رو در میارم و یکم با وردن نرمش میکنم، بازش میکنم. همزمان که دارم با وردن بازش میکنم هم چند بار باز تا میزنم. یکم سطحتون رو آرد پاشی کنید که خمیر بهش نچسبه. من الان با این خمیر میخوام 2 تا در واقع شیرینی درست کنم، یا میتونم بهش حتی نونم بگم، کراسان میخوام درست کنم و رول دارچین. برای همین من خمیرم رو نصف میکنم و نصفشو برای کراسان و نصفشو برای رول دارچین استفاده میکنم. برای نگهداری این خمیر کافیه که قشنگ بازش کنین، تاش کنید و به همون صورتی که توی مغازه‌ها سوپرمارکت‌ها آماده هستش
همونجوری راحت تاش کنین و توی فریزر نگهداریش کنین. هر وقت هم خواستین استفاده کنین از فریزر در بیارین، بذارین یکم وا بره یخش که بتونید راحت ازش استفاده کنید. خمیر خیلی پرکتیکالی هستش. درسته یکم طول میکشه که درست بشه، ولی خب واقعا کیفیت خمیری که توی خونه درست میکنین با کیفیت خمیری که آماده میخرین خیلی فرق میکنه. یکی از فیورت های من برای درست کردن این خمیر دانیش پستری یا همون شیرینی دانمارکی هستش که داریم. اونم من خیلی دوست دارم که البته من رسیپی اونو درست کردم و به زبان انگلیسی البته هست. میتونید توی پیجم توی کانالم اونم ببینید. خب من همینجا این خمیرم رو به 2 قسمت تقسیم میکنم که این قسمت رو نگه میدارم برای رولای دارچینی و این قسمت هم کراسان. برای درست کردن کراسان این خمیر رو قشنگ به صورت مستطیل پهنش کنید. خمیر رو چون از یخچال در بردیم یکم اولش سخت پهن کردنش، ولی یکم که توی دمای محیط قرار میگیره خب خیلی آسان تر میشه. خب من الان خمیر رو قشنگ پهنش کردم. حالا کاری که باید بکنیم به صورت مثلثای بلند اینو برش بزنیم. من گوشه‌هاشو بردارم. یه سایزی برای خودتون در نظر بگیرید. قشنگ این پایین رو شما به اندازه که میخواین سایز بزنید. از وسط اینم به بالا یه سایزی بزنید به این صورت و از مرکز این به گوشه های خمیرتون به این صورت این مثلث ها رو در بیارید. به این صورت این مثلث‌ها در میاد. حالا یک کم با دستتون این خمیر رو بکشین اینجوری
و حالا از پایین خمیر شروع کنید به رول کردن. به این صورت. و ما اینا رو که آماده کردیم توی سینی فرتون کاغذ روغنی قرار بدین و اینا رو میذاریم توی سینی فر. حالا بهتون میگم یه رومالی هست روش، باید با تخم مرغ رومال کنیم و بذاریم استراحت کنیم که حجمشون 2 برابر بشه. خب حالا این رولایی که درست کردیم، نکته سر این تیزی در واقع خمیرمون رو طوری توی سینی فر قرار بدین که این رولا روی اون قرار بگیرن. دقیقاً یعنی نگه داره، به خاطر اینکه این خمیر پف میکنه و اگه به این صورت شما قرارش بدین توی سینی ممکنه باز بشه. برای اینکه قشنگ اون فرم کراسان حفظ بشه این قسمت تیزی خمیر رو روی سینی فر به این صورت با فاصله قرار بدین. مرغ کامل رو قشنگ میزنید. بعضیا زرده تخم مرغ و شیر رو با هم قاطی میکنن میزنن. من یه دونه تخم مرغ کامل رو میزنم چون این باعث میشه که رنگ کراسان قشنگ اون قهوه‌ای که خود واقعیش هست تو رسیپی اصلیش هست و بده. بافت کریسپی قهوه‌ای طوری داره. و خیلی آروم روی این کرواسانا حالا اینا رو روشون رو میپوشونیم، اجازه میدیم که استراحت کنم و حجمشون 2 برابر بشه. اگر یه سینی فر دیگه ای دارین که گوده میتونین خیلی راحت روی این بذارین و اجازه بدین که استراحت کنه تا سایزش 2 برابر بشه، یا نه اگر هم ندارین چون برای فشار روی اینا بیارین خمیر خیلی نرمه، خیلی راحت میتونین بذارینش توی فر دربسته تو اون فضا بمونه تا سایزشون 2 برابر بشه.
بعد از اینکه سایزشون 2 برابر شد میایم و یک دور دیگه از همین تخم مرغ روی رومال میکنیم که برای پخت آماده بشه. خب حالا با مابقی اون خمیری که داشتیم میخوایم با هم رول دارچین درست کنیم. برای رول دارچینم اون خمیر رو مثل همون خمیر دیگه ای که داشتیم کاملا به صورت یه مستطیل باز میکنید. خب اینو ما به صورت یه مستطیل بازش کردیم. حالا داخلش رو با مواد دارچینی که داریم فیلینگ میکنیم. برای این مقدار خمیر حدوداً 25 گرم کره من استفاده دارم میکنم که به دمای اتاق رسیده. توشو حدوداً 2 قاشق غذاخوری شکر قهوه‌ای میریزم و 1 قاشق غذاخوری هم دارچین. اینو به صورت یه خمیر باید در بیاریم با کره. ببینید وقتی داریم با این خمیر کار میکنید، الان این خمیر یکم چون توی محیط اتاق قرار گرفته نرم شده و کره داخلش داره آب میشه. بهترین حالتش اینه که شما اینو بعد از اینکه حالا من همین کارو میکنم، این مواد رولو داخل این گذاشتیم، قبل از اینکه کاتش کنیم به صورت رولو حلقه بذارین توی یخچال یه چند دقیقه حدوداً 10 دقیقه یه ربع استراحت کنه که بافت داخلش از بین نره. خب ما اینا رو کاملا با هم مخلوط میکنیم. به این صورت یه خمیر به ما میده. اگر خواستیم میتونید شکر داخلش رو بیشتر استفاده کنید، ولی چون من میخوام روی این رولای دارچینم و از آیسینگ شکر استفاده کنم، نمیخوام خیلی شکرش زیاد باشه، شیرین باشه. خب شما در واقع یه خمیره به این صورت باید داشته باشید که اینو روی این خمیر قشنگ پهن میکنید همه جاش. این رولای دارچینی خیلی طرفدار داره همه جای دنیا، مخصوصا با یه قهوه خوشمزه، واقعا چیز لذیذیه. خب این خمیر روغن و دارچین و شکر قهوه‌ای رو به این صورت پخش کردیم. حالا از قسمت پایین این مستطیل که بلندتره اینو قشنگ به این صورت ما رول میکنیم. خب این رولو من الان چون که خمیرم تو محیط دمای اتاق بوده و یکم نرم شده، توی دوباره یه کیسه پلاستیکی میذارم، یه مدت توی یخچال حدوداً 10 دقیقه یه رو بهش استراحت میدم و بعداً دوباره کاتش میکنم. خب دوستان این استراحت که اگه که میخواین که سریعتر خمیرتون استراحت کنه و سفت بشه، میتونید حتی تو فریزرم یه چند دقیقه بذارینش. حالا ما این خمیرمونی که توی یخچال گذاشتیم یه حدوداً
از که نیم ساعت من اینو گذاشتم استراحت کرد، دوباره صفر شد، خودشو گرفت و حالا من اینو کاتش میزنم. خیلی راحت من گوشهشو بردارم به صورت حلقه‌های مساوی. میتونید حالا یک بار از وسط اینو نصف کنید، مثل اینکه سوشی میخوایم کات کنید چجوریه، چون میخوایم که حلقه‌هامون به یه اندازه باشه. دوباره اینو از وسط کات میکنید، اینم همینطور. هر کدوم از اینا رو به این صورت خب حالا این رولای دارچین رو توی اون ظرفی که میخواین که اینا رو درست کنید به این صورت برعکس یکم با فاصله قرار میدیم، چون دوباره اینا باید استراحت کنن و حجمشون 2 برابر بشه. بعضی وقتا توی شیرینی فروشی های حرفه‌ای حتی اینا رو یه 24 ساعت نگه میدارن دوباره توی یخچال و فرداش اینا رو در واقع بیک میکنن و میپزنش که خب این خمیر قشنگ ور اومده و بزرگ شده و خب خیلی کیفیتش بهتره و منم میخوام در واقع همین کار رو کنم. ولی اگر که خیلی زمان ندارین، تا جایی که میتونین صبر بکنین که اینا یکم حجمش بیشتر بشه و بعد توی فر بیکشون کنید. خب این خمیرای رول دارچینمون رو ما به این صورت درست کردیم. این باید استراحت کنه. رکومند میکنم که قشنگ اجازه بدین یه شب تا صبح بمونه توی یخچال، بذارین درشو بپوشونید و بذارین قشنگ استراحت کنه. یکم میگم برای درست کردن و یا کار کردن با خمیر 1000 لا باید صبور بود که بتونه مثلا یه ریزالت بهتری بده. البته تو بعضی از شیرینی‌ها مثل این رول دارچین، مثل کراسان، ولی برای درست کردن مثلا شیرینی دانمارکی یا شیرینی ناپلونی اونقدر زمان احتیاج نیست. من ترجیح میدم که اینو یه شب تا صبح نگه دارم که خمیرم قشنگ ور بیاد و بتونیم یه رول دارچینای خیلی حرفه‌ای و خوب باش درست کنیم. خب این شیرینی‌های خوشمزه دارچینیمون حالت رولش آماده شده، کراسانم آماده شده. من اینا رو یه چند ساعتی گذاشتم استراحت کردم توی یخچال و بعد گذاشتمشون توی فر با دمای 180 درجه سانتیگراد حدوداً 20 دقیقه پختن. حالا من دوست دارم که روی اینا رو با یه شهدی یکم روشون رو بزنم، رومال کنم که بعد یکم هم پودر شکر بهشون اضافه کنم و خیلی به نظرم تیستی تر میشن. یه شربت ساده است که با 2 تا قاشق شکر، یه قاشق آب و یکم زعفرون و یه قطره گلاب درست کردم. روی اینا رو قشنگ رومال میکنم. این شیرینی‌ها خیلی تورت هستن مطمئناً توی شیرینی فروشی ها به شکل‌های مختلف شما اینا رو دیدین، یا به صورت استیکایی هستن که پیچ خوردن یا به صورت حالت باد بزنی هستن و همینجوری رولن. شیرینی های خیلی تورت و خوشمزه هستن، کنار چای یا قهوه بسیار شیرینی آیدیالی هستن. این خمیر
اشتباه نکنین، با اون نون رولای پیچ دارچینی فرق میکنه. اونا خمیرشون حالت خمیر نون بیکری داره. من توی برنامه دیگه به شما اون نون رول دارچینی رو هم حتما یاد میدم. اون خیلی آسون تر، چون هم موقع که خمیر درست میکنین اصلا احتیاج به استراحت خیلی کمی داره، میتونید درستش کنین. ولی اینا شیرینیای رول دارچینی هستن که با خمیر هزالا درست میشه. ترده، خیلی کریسپی و باحاله طعمش. من یکم روی این کراسانم میزنم. یکم از همون شکر قهوه‌ای هم که داشتم روشون میریزم و تمام. خب امیدوارم از این دستور خوشتون اومده باشه، توی خونه درست کنید و از خوردن این شیرینی‌های خیلی خوشمزه لذت ببرین. اگر این برنامه رو دوست داشتین توی کانال من سابسکرایب کنیم و باعث دلگرمی منه که بتونم ویدیوهای بیشتر این سبکی برای شما درست کنم. تا برنامه بعدی، خدا نگهدار.